به نام خداوند بخشنده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز، با نزدیک شدن روز عید قربان بسیاری از مردم از احکام، حکمت و فایده های قربانی میپرسند. قربانی این یک ذبح تنها نیست، بلکه اطاعت از پروردگار جل و علا، تقوا و پرهیزگاری و سخاوت نیکی کردن و سنت پدرمان حضرت ابراهیم علیه السلام می باشد. مهمان برنامه ما عضو شورای علمای مرکز اسلامی جمهوری تاجیکستان استاد جمال الدین خاموشی. خوش آمدید به این برنامه استاد گرامی. دامنای گرامی، حکمت ها و فایده های قربانی رو می گفتید. به نام خداوند که سزاوار پرستش است آغاز میکنم. البته معلوم است که الله سبحانه و تعالی هر روز را و هر ماهی را، هر هفته را، هر لحظه را فضیلت داده است. چنانچه خداوند در قرآن عظیم شان می‌فرماید که و ربک یخلق ما یشاء و یختار، یعنی هر چی را خداوند که می‌خواهد می‌آفریند، خلق می‌کند و برمی‌گزیند، یعنی برتری می‌دهد. بعضی روزها بر بعضی روزها فضیلت دارند، بعضی ماه‌ها بر بعضی ماه‌ها فضیلت دارند. همچنین انسان‌ها هم برتریت و فضیلت دارند. این از جانب خداوند است و این توقیفی است. و عبادت ها دو نوع میشوند، عبادت های مالی میشوند و عبادت های بدنی میشوند و عبادت های بدنی و مالی میشوند. و خود قربانی این عبادتی مالی است. یعنی قربانی این امتثالی امر خداوند است، امتثالی فرمان است و سنت پیغمبران است و رضاگی رحمان است و کفارت گناهان است و شادی اهل زمین و آسمان است. یعنی نهایت فضیلت های زیاد دارد که در احادیث بیان شده است و همچنین شما هم قبلا ذکر کردید سند پیغمبرمون یعنی ابوالانبیا حضرت ابراهیم علیه السلام که از فرزند خود حتی گذشت نکردند، خواستند که او را قربانی کنند و به حکمت اون این قربانی به دیگر امتان بعدی واجب شد. یعنی خود قربانی این واجب است، یعنی واجب از نگاه مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرض عملی است، نه فرض اعتقادی. یعنی عمل کردن او برابری چی است؟ فرض است. و البته هر کسی که شرایط و توانایی که در این باب آمده است داشته باشد. وقتی ما سوره کوثر را میخونیم خداوند جل و علا میگه در آیت دیم استعوذ بالله فصلی لربک وانحر، اینجا امر اومده است. بله بله، همین آیت رو شرح میدونیم. امر است که امرش برای وجوب است. یعنی هر کسی که امکان داشته باشد، همچنین که از دیدگاه فقهی توانایی مالی داشته باشد، همچنین قرار شورای علما است که اگر به اندازه 64,000 سومانی پول نقد داشته باشد یا اشیاءهایی داشته باشد که از حاجت اصلی او بیرون باشد و قیمت این رو داشته باشد، یا که چند خانه دارد یا چند ماشین دارد که یکی از آنها اگر حاجت اصلی باشد باقی مانده به اون نیاز ندارد، اگر اینها را قیمت گذاری شود به اندازه 64,000 سومانی را تشکیل کند، اگر اون فرد باید که واجب است برای اون که قربانی را انجام می‌دهد. دوستان گرامی، قربانی برای کدام انسان ها و کدام گروه انسان ها واجب می‌گردد؟ بله، قربانی برای افراد لازم می‌شود که آنها توانگر باشند. خب اصلا 6 شرط است برای قربانی. یکم عاقل باشد، بالغ باشد، حریت داشته باشد، مسلمان یعنی مؤمن باشد، غنی باشد. اگر این شرط ها در او وجود داشته باشد، اگر فرضاً برای مسافر قربانی نیست، یعنی انسانی که در سفر باشد اما وقتی که در مقیم است، در دهات زندگی میکنه یا در شهر زندگی میکنه، هم برای اهل دهات هم برای شهری ها قربانی واجب است به شرطی که توانگر باشد. آنگاه باید او قربانی خود را انجام میدهد، از این عبادت یعنی غافل نماند، از این عبادت محروم نشود در صورت داشتن شرایط. البته شما شرایط رو یکی از شرط های قربانی گفتید. انسان هایی که دارا هستند اما نوبسته به آن قربانی نمیکنند، بله، چی حکم دارند؟ چی وعده ها شده از با آنها؟ البته خود معلوم است که انسان نسبت پول و مال یا سرمایه خود بسیار حریص است. وقتی که کاری خیر بر او پیش میآید راه خلاصی میجوید، وقتی کمبودی باشد اگر همه وقت داد و فغان میکند. این به تعبیر قرآنی. البته پیامبر صلی الله علیه و سلم در این باره فرمودند که من کان له ساعتا ولم یضحی فلا یقربن مصلانا، یعنی کسانی که افرادی که توان قربانی کردن دارند، امکانات دارند اما قربانی نمیکنند، به نمازگاه ما نزدیک نشوند. ما ببینیم که حتی نماز
یک وسیله نجات انسان است که هم در دنیا و هم در آخرت. حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم وعید کردند که حتی نماز هم به درد او دیگر نمیخورد. وقتی که امکانات دارد، شرایط دارد، قربانی نمیکند، گفتن به نمازگاه نزدیک نشود، در حالی که میگویند که نماز را سر ایمان هم میدان. وقتی که قربانی امکان دارد و قربانی نمیکند، حتی پیامبر علیه السلام تاکید کردند که به نمازگاه نزدیک نشود، یعنی نماز به درد او نمیخورد. البته قربانی این چیزی عقلی نیست، این چیز نقلی شرعی است که باید یک حیوان را ذبح کند. اگر با عقل ما ببینیم یعنی ذبح میکند و گوشت او را خود استفاده میکند، از گوشت و پوست او برای خداوند یگان منفعتی فایده ای نیست. با وجود همین خداوند با فضل چقدر ثواب به اندازه هر یک طور مویی که در آن حیوان است برای او بنده کتابت کرده می شود که این بسیار فضیلتی بزرگ است و هم قبلا هم گفتیم سبب کفارت گناهان او است. دوستان گرامی، سوال چنین شده است که کدام حیوان ها برای قربانی اند؟ یعنی جایز است که آنها را قربانی کرد و کدام حیوان ها را نمیشود قربانی کرد؟ بله، یعنی حیوان هایی که برای قربانی شریعت اجازه داده است همون حیوان هایی که اهلی باشند، از قبیل بوز، گوسفند، گاو، اشتر، گاومیش. حتی حیوان هایی که اگر حلال گوشت هم باشند، وحشی باشند، مانند آهو، قربانی کردن اونها از نگاه شرعی جایز نیست. و اما این حیوان هایی که ما ذکر کردیم اینها سن و سال مشخص معین دارد، چون که خود قربانی هم ذبح کردن یک حیوان است در وقتی مخصوص، در زمانی مخصوص، برای شخصی مخصوص. یعنی بوز 1 ساله باید باشد، گوسفند 1 ساله یا 6 ماهه که فربه باشه که در چشم به مانند 1 ساله نمودار باشد. گاو 2 ساله، اشتر 5 ساله. و بوز و گوسفند فقط از جانب یک نفر قربانی می شود، اما گاو و اشتر می توانند تا 7 نفر شریک شوند و قربانی کنند. گفتید که یکی از شرط های قربانی حیوان این است که اون سالم باشد. بله. گفتند یک گاوی هست که مادرزاد یک شاخش نیست، آیا اون برای قربانی می شود یا اینکه نه؟ البته حیوان هایی که دارای عیب باشند، شاخ شکسته باشد، یا اینکه گوشی و قطع کرده شده باشد، یا یک چشم او نابینا باشد، یا یک پای شکسته باشد، لاغری باشد که با مذبح حتی حرکت کردن نتواند، چنین حیوان ها را قربانی کردنشون درست نیست. یعنی قربانی یک حیوانی که باید به نقص باشد، یعنی حیوانی که عیب ها عاری باشد، خالی باشد، تا اینکه یک ثواب کامل و مکمل را برای خود کسب نماید. آیا می توان مبلغ قربانی را صدقه کرد به انسان های نیازمند ولی قربانی نکرد؟ ممکن است؟ البته فردی که به ذمه او قربانی واجب است، پیش از ایام عید همون مبلغ قربانی را تقسیم کردن از نگاه شرعی منع است و قربانی حساب نمی شود. اگر رفت نفری در ذمه او قربانی بود، قربانی نکرد و روز عیدم با اتمام به خاتمه رسید، تا روز 12 بود، تا نماز غروبی آفتاب این هم گذشت، آنگاه قیمت آن را باید که قربانی کند. اگر رفت مال هم خرید و مال رو قربانی نکرد و مدت گذشت، بعد گذشتن مال اگر توانگر باشد، اگر اختیار دارد که اون گوسفند را زنده صدقه کند یا که قیمت آن را به فقرا تقسیم نماید. و تقسیم کردن به همه افراد یعنی جایز است که به افراد کمبغل و بی‌نوا و غنی و همه بتوانند که از استفاده کنند. آیا انسانی که قربانی میکند میتواند گوشت قربانی رو بفروشد؟ البته همچنین که در کتاب های فتوا درج شده است، گوشت قربانی را فروختنش جایز نیست. حتی بعضی علما حرام هم گفتند. اگر فرضاً 6 نفر یا 7 نفر به یک گاو شریک می شوند و یک نفری همو مقصدش فروختن گوشت قربانی باشد، اگر وقتی که اون نیتی همین رو میکند و یک نفر دیگری قصد قربانی دارد، اگر او گوشت رو بخرد، قربانی همه اونها درست می شود. اگر رفت اینها پیشتر بدانند که شریکو که همین آدم نیتی فروختن گوشت قربانی را دارد، قربانی یگان نفری اونها درست نمی شود. برای تقسیمات گوشت گفتید، خب قربانی شد، باید گوشت او چی طور استفاده شد، چی طور تقسیم شد؟ البته حیوان‌های میشوی خرد مانند بز یا گوسفند از جانب یک نفر میشد، شریکی نمیشد در یک گوسفند 2 نفر شریک شوند یا که 1 نفر شریک شوند. اما گاو یا شتر رو تا 7 نفر میتوانند شریک شوند. فرضاً 5 کس یا 7 کس میروند یک گاو رو میخرند و مبلغ‌های هر خیله،
یکا زیادتر میدهد یکا کمتر میدهند و وقتی که قربانی میشود برای زوجی یا دیگر اون رو ذبح میکنند گوشت قربانی باید برابر تقسیم شود نفری زیاد نفری کم نگیره بلکه با وزن کشیده شود تخمینی نه یعنی پورا با وزن کشیده شود و برابر تقسیم کرده شود چگونه گوشت قربانی را تقسیم کردن ممکن است؟ البته خود قربانی را تقسیم کردن گوشت از سه یک حصه اون را مستحب است وقتی که فرد تنها یک بز یا گوسفند را اگر قربانی میکند میتواند از سه یک حصه اون را یا خام یا پخته به بینوایان تقسیم کند و اگر رفت شخص عیالمند باشد اگر میتواند که همه او را خودش استفاده کند مهم همون ریزاندن اراقت دم است اما حیوانات شاخدار کلان مانند گاو یا شتر اگر 5 کس یا 7 کس اگر شریک شوند اگر و مبلغ پرداخت مبلغ فرق کند کسی زیادتر و کمی کمتر و اما تقسیمات گوشت باید برابر باشد مادران و خواهران ثروتمند زیاد داریم بله و تاجر زیاد داریم آیا برای زنها نیز قربانی واجب است یا اینکه نه؟ البته در مسئله عبادت بین زن و مرد فرقیت نیست چون که الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم شان فرموده است که یعنی زنها و مردها هم هر کدام برای عملهایی که انجام میدن ثواب میگیرن نامه عمل هر کدام الهیده است یعنی بعضی خواهرانی هستند که اونها ثروتمند هستند برای اونها اگر مرد زن هر دو اگر فرض کنیم توانگر باشند اگر بر ذمه مرد قربانی الهیده است بر ذمه زن قربانی الهیده است چون که اعمال هر کدامی فرق میکند فقط نازکی در یک چیز است اگر رفت تو در یک خانه چند نفر زندگی میکنند و شریکی یک مال کلان یک شاخدار کلان میگیرن قربانی میکنن اونها مدامی که همگی در یک دیگ خوراک میپخته باشن میخورده باشن تقسیم کردن گوشت با وزن با کیلو حاجت نیست یعنی میتوانن که از همون استفاده کنن به تقسیمات اگر رفت الهیده زندگی کنن خورد و خوراکشون الهیده باشد در این صورت باید برابر تقسیم شود. دوستان گرامی مال قربانی پیش از عید قربان گم می شود چی حکم دارد؟ بله نفر هم یک توانگر فرض کردیم فرضاً یک قربانی خریداری میکنه و پیش از ذبح کردن پیش از قربان اون گوسفند گم می شود این شخص اگر توانگر باشد اگر باید که گوسفند دیگری پیدا کن بگیرد و قربانی را انجام بدهد و اگر رفت فقیر باشد اگر دیگر بر ذمه او قربانی نیست. شخصی پیش از نماز عید قربانی میکند ذبح میکند حیوانی آیا اون قربانی میشود قبول میشود نزد پروردگار اینکه نه؟ البته در احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم آمده است که من ذبح قبل الصلاه فانما یذبح لنفسه و من ذبح بعد الصلاه فقط تم نسکه و اصاب سنت المسلمین یعنی کسانی که افرادی که پیش از عید پیش از گزاریدن نماز خصوصا در شهر چون در دهات فرق میکنند در دهات بعد دمیدن صبح در مکانهایی که نماز عید نیست اونا میتونن بعد دمیدن صبح قربانی خود را انجام بدهند اما در شهر حتما باید بعد ادای صلات بعد ادای نماز قربانی کنند اگر رفت پیش از نماز قربانی کند این رو برای خود کرده است یعنی به خاطر خوردن گوشت کرده است و اگر بعد خواندن نماز قربانی را انجام دهد او یعنی عبادت را پوره کرده است و روش مسلمان ها را دریافته است حدیث متفق علیه است. سلامت باشین همین است که خداوند جل و علا در سوره کوثر میگه فصل لربک وانحر بله نماز بگذار برای پروردگارت بعد از آن قربانی کن. بله نحر. دوستان گرامی مالی را میارند برای قربانی اما وقتی قربانی درک میکنند که همان حیوان باردار است آیا در وقتی باردار بدنی همان حیوان قربانی میشود یا اینکه نه؟ البته از نگاه مذهبی خودمان نزد مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه اگر بداند که همون حیوان در شرف نزدیکی تولد کردن است چون حیوان را قربانی کردنش مکروه گفتن اگر رفت حیوان را خریداری کرد و پیش از قربانی اون حیوان زاید یعنی خوب برچه کرد خوب بوزیچه کرد خوب گوساله کرد فرقی نمیکنه باید برای او را زنده صدقه کند هرچند که او مادرش قربانی میشود اما با تمام اجزاش او باید قربانی شود یعنی او را باید زنده قربانی کرد اگر رفت امسال قربانی نکرد او را منع کرد دوز برد او را یا هلاک شد یا یگون بلا یا اون حالت دیگه در گرفتار شد قیمت آن را همین شخص باید که صدقه کند اگر رفت این رو نگه بدارد
سال دیگر قربانی کند اگر تمام گوشت او رو باید صدقه کند و این قربانی حساب نمیشه. از سر اینا باید که قربانی کند. یعنی همون بره یا همون بره همون حیوان حس گوییم قسمتی از همون حیوان است. بله به جزئی از همون است. حالا که او را با تمام اجزاش برای قربانی گرفتگی بود و اما بداند که همین در شرف نزدیکی تولد کردن است، باید که او را برای قربانی گرفتنش کراهیت دارد. اما نخست گرفت و بعدا حاضر قربانی نشده یعنی تولد کرد، برای کرد یا که بزیچه کرد، او بزغاله او را یا برای او را هم باید زنده به زنده صدقه کند اگر قربانی نکند. اگر کسی به کم بیزار ببخشد. بله اگر این رو رفت من کند سال دیگه برای قربانی، اگر قربانی هم کند این قربانی این سالش حساب نمیشود، باید تمام گوشت او را به بینوایان کمبغلان صدقه کند. استاد گرامی، آنانی که فقیرند و نادارند آنها نمیتوانند قربانی کنند، یعنی مال ندارند و شرایط ندارند و گویم غمگینند. شما چی گفتنی دارید به آنها؟ البته پیامبر صلی الله علیه و سلم، اصحاب کرام همچون حضرت علی رضی الله تعالی عنه دو مال قربانی میکردند، یکی برای خود و یکی برای پیامبر صلی الله علیه و سلم و میگفتن که مرا وصیت کردن پیامبرمون که بعد از سر من از جانب من قربانی کنید. و خود پیامبر علیه و سلام وقتی که در قید حیات بودن قربانی میکردن، دو تا، یک تا برای خود یک تا برای امتهای نادار خود قربانی میکردن، یعنی غمخوری به نسبتی به امت میکردن و امت هم باید که غافل نباشند، از سنت پیامبر علیه و سلام محروم نمونند. یعنی در عموم باید همه امت صلوات و درود بگوید و از سنت های پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم پیروی کند و باید شاد باشد که پیامبر اون که کم بیزات نمیتواند این سال قربانی کند، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از نام او قربانی کرده است. این شرف بزرگ است. این رو باید قدر کرد. بله سلام باشید. شخصی در مسافرت است و در سفر است، میخواهد که در زادگاه خود قربانی کند. در کشور که او قرار دارد مثلا یک روز بعد از قربانی چگونه است؟ باید چیکار کند؟ بله درست است. امروز البته این معلوم است که بسیار افراد، بسیار جوانمردایی هستند که در مسافرت قرار دارند و زندگی میکنند و میخواهند که در زادگاه خود قربانی کنند، در زادگاه خود یک عملی خیر انجام بدهد، اما در اونجا یک روز پیشتر است یا یک روز بعدتر است، اما در زادگاهش یک روز بعدتر است. باید روزی دویم را انتخاب کنند. روز دویم عید هم برای اونها مناسب می شود هم برای زادگاهش، یعنی این موافق می شود، قربانی هم درست می شود و اجر پاداشی کامل را انشاءالله. این وقت قربانی 3 روز است. 3 روز است. بله. از بعد از نماز عید تا به فرو رفتن افتاد در روز سیوم. بله، تا اینکه اختلاف نشود، چون که اونا یک روز پیش عید کردن اما در کشورشون باشه یک روز بعد عید میشه. وقتی که روز دوم رو انتخاب میکنن برای هر دو کشور موافقت میکنن و ایام قربانی موافق میاد و درست میشه که قربانی کنن. عزت بینید استاد گرامی، میخواستم که سخن خاتمه خود را برای بینندگان میگفتید که در روزهای عید چی سنت ها و چی کارها باید کنند؟ البته این روزها روزهای غنیمت است. این توانگری هم مالداری هم غنیمت است. باید انسان هایی که شرایط دارن، امکانات دارن، از این ثواب های بی‌نهایت زیاد، بی‌نهایت بزرگ محروم نمونند، سعی و تلاش کنند تا اینکه هم در دنیا و هم در آخرت سربلند باشند. قربانی این نشانه محبت به الله جل و علا و رمز فداکاری است. بیایید عبادت را با اخلاص و محبت و درست انجام بدهیم. تا برنامه‌های دیگر در پناه رحمت پروردگار جل و علا بمانید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.